قهرمانی از دل تاریخ. فردی که نامش با شجاعت، عدالت و مهربانی گره خورده است. فردی که به عنوان یکی از بزرگترین فرمانروایان جهان اسلام در تاریخ ثبت شده است. این مرد کسی نیست جز صلاح الدین یوسف ابن ایوب، معروف به سلطان صلاح الدین ایوبی. سلطان صلاح الدین در سال 1137 میلادی در شهر تکریت عراق به دنیا آمد و در خانواده کرتبار پرورش یافت. از کودکی در بعلبک بزرگ شد و آموزش‌های ابتدایی خود را در این شهر به پایان رساند. او قرآن را حفظ کرد، حدیث و فقه و لغت و تاریخ را فرا گرفت و مهارت‌های سوارکاری و مبارزه را آموخت. در آغاز جوانی به عمویش اسدالدین شیرکوه پیوست که از مردان نورالدین محمود سلطان حلب و دمشق بود. سلطان صلاح الدین پس از خدمت در دربار اتابک عمادالدین زنگی و سپس جانشینی عمویش در مصر به تدریج قدرت خود را در این منطقه گسترش داد. او توانست صلیبیان را در نبرد هتین شکست دهد و اغلب سرزمین‌هایی را که آنان تصرف کرده بودند بازپس گیرد. نبرد هتین در 4 جولای 1187 میلادی رخ داد و به عنوان یکی از مهمترین و تعیین کننده ترین نبردهای تاریخ شناخته می شود. در این نبرد سلطان صلاح الدین توانست ارتش صلیبی ها را که تحت فرماندهی کیلوزینیان بود شکست دهد. این پیروزی نه تنها به معنای شکست نیروهای صلیبی بود، بلکه دربهای بیت المقدس را نیز برای مسلمانان باز کرد. پس از پیروزی در نبرد هتین، صلاح الدین به سمت بیت المقدس حرکت کرد. او در 20 سپتامبر 1187 میلادی شهر را محاصره کرد. پس از 12 روز محاصره، در 2 اکتبر 1187 تسلیم سلطان شدند. سلطان صلاح الدین برخلاف بسیاری از فرماندهان زمان تصمیم گرفت که با مردم شهر به رحم و مدارا رفتار کند. او به صلیبی ها اجازه داد که با پرداخت فدیه شهر را ترک کنند و جان و مالشان حفظ شود. فتح بیت المقدس توسط سلطان صلاح الدین باعث شد که سومین جنگ صلیبی یعنی 1189 الی 1192 میلادی آغاز شود. این جنگ به رهبری ریچارد شیردل پادشاه انگلستان، فیلیپ دوم پادشاه فرانسه و فریدریک بارباروسا امپراتور روم صورت گرفت. هرچند که صلیبی ها موفق به بازپسگیری بیت المقدس نشدند، اما موفق شدند برخی از مناطق ساحلی فلسطین را به دست آورند و با صلاح الدین پیمان صلح امضا کنند که با موجب آن مسیحیان اجازه داشتند به صورت آزادانه به بیت المقدس زیارت کنند. سلطان صلاح الدین نه تنها به خاطر فتوحات نظامیش بلکه به دلیل اخلاق و رفتار انسانیش نیز مورد تحسین همگان بود. او با خدمتگزاران خود در نهایت ملاطفت رفتار میکرد. پندهای او به فرزندش نیز نمونه از حکمت و بینش عمیق او بود. پسرم تو را به خدای تبارک و تعالی میسپارم، طبق مشیت وی رفتار کن، زیرا آرامش خاطر در آن نهفته است. از خونریزی بپرهیز، کوشش کن تا دل احاد رعیت خود را به دست آوری و مراقب رفاه آنان باشی، زیرا تو از جانب خداوند و من به این سمت برگزیده شده ای تا خوشبختی آنها را تأمین کنی. سلطان صلاح الدین که تمامی عمر خود را صرف جهاد علیه صلیبیون کرده بود، در 4 مارچ 1193 در دمشق درگذشت. او ثروت خود را به فقرا بخشید. او را در مقبره در مسجد اموی دمشق به خاک سپردند. صلاح الدین ایوبی نه تنها یک فرمانده بزرگ نظامی، بلکه نمادی از عدالت، شجاعت و مهربانی بود که نامش همواره در تاریخ به یاد خواهد ماند.
میراث او همچنان الهام بخش نسل‌های آینده خواهد بود. فتح بیت المقدس توسط سلطان صلاح الدین ایوبی به عنوان نمادی از شجاعت، عدالت و بخشندگی در تاریخ ثبت شده و او را به یکی از قهرمانان بزرگ تاریخ اسلام تبدیل کرده است.